هر کی میگه پول خوشبختی نمیاره، پولشو برداره بیاره بده به من، بره خوشبخت زندگی کنه. این عادی سازی فقر تو مملکت ما. پول خوشبختی میاره، خوبم خوشبختی میاره. چون نمیتونن به راحتی پول در بیارن، میگن پول خوشبختی نمیاره. اتفاقا پول خوشبختی میاره، پول سلامتی میاره، پول مرده رو زنده میکنه. پول بذار رو سنگ، سنگ آب میکنه. هر جا که پول هست خوشبختی هست، خیر و برکت هست، فراوانی هست، خدا هم هست. هر جا که پول نیست بدبختی هست، بیچارگی هست و 1001 داستان پشتش. من قبول دارم سلامتی خوشبختیه، خانواده خوشبختیه، اما اگر پول نداشته باشی همون خانوادت هم تو رنج زندگی میکنه، سلامتیت هم به خطر میاد. بیا برو باشگاه ببین بدون شهریه راد میدن تمرین کنی. خوشبختی عوامل زیادی داره، اما یکی از مهمتریناش پوله. نذار با باورهای اشتباه تو رو بدبخت و بیچاره کنه. تنبلی خودتو توجیه نکن. این فلسفه زندگی من شد. برای اینکه پولدار بشم سعی کردم اینقدر قدرت داشته باشم که بگم من به شما نیاز ندارم، تا قیمتمو خودم مشخص کنم. اگه عقل داری، اگه دانشمند هستی، به پولدار بودن فکر کن تا نیازمند کسی نشی. تا اگه خدای مغز جهانم بشی به یکی لب تر کنی، میگه ندارم، بدت میکنه. پس دمت گرم، عقلت به جا، هوشت به جا، استادیت به جا، به پولت هم بیاندیش تا محتاج کسی نشی. اگه محتاج بشی تحقیر خواهی شد.